در صلوات. یک صلوات دیگه ختم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. صدق الله العلي العظيم. یک صلواتی کم بخوانید. خدا را شکر عزیزان، پروردگار عالم توفیق داد با یک دفعه دیگر در خدمت شما عزیزان در عزای حسینی شریک شدیم. دریای از معرفتی که از اهل بیت دزمو شما رسیده، مخصوصا دریای از معرفت از طریق کربلا که دزمو رسیده، از طریق ازی حادثه عظیم رسیده، قطره ازی را شما بیتری دست خود خو دمنی وجود خو پیاده کنی، کسب فیض کنی از عزای حسینی و زندگی های خورا یک زندگی توحیدانه، زندگی های خورا یک زندگی الهی، یک زندگی خدایی که استمو درست کنیم. بسیار ضروری است از من که جنبه توحیدی سرزمین کربلا را شما متوجه شدیم. ام جهت الهی سرزمین کربلا که این بزرگواران جان خورا برای از شما که اصلاح شدیم، بسیار ضروریه که ما اینها را بفهمیم. چی از مکه که از دعای عرفه شروع کرد ابو عبدالله علیه السلام و او دعای ملکوتی را بیان کرد و ما شما را درس داد، آگاه کرد که ما اگر رئیستم به طرفی ازی که تا انسانها را، تا امت رسول خدا را به خدا متصل کنم. تمام انبیاء علیه السلام از حضرت آدم علیه السلام بگر تا حضرت خاتم و تا امروز را اولیاء الله تمام یک هدف مشترک و یک هدف اساسی داشته و او یکی موشمور در خدا برسنده. این هدف بسیار مهم است. عرفا، بزرگان، علما محوریت گواهی از اینا در نظر از مایه که تمام سراسر جهان اگر
امروز مجالس حسینی برپا میشه در نظر از من که امو اتصال را کدی پروردگار عالم برقرار کنه. یک نکته عرفانی، یک نکته الهی نمیست زنی من عرفامگه بزرگامگه که مو شما ده خدا برسی. حل مسائل اجتماعی، حل مسائل سیاسی، حل مسائل قومی، تمام شیء زنی من ده یک نکته هسته و او ایه که مو زندگی مو خدایی شونه و کد خدا رابطه خو برقرار کنه. که دیروز ما یک اشاره دادم اگر زندگی از مو خدایی شد آثارش مینگرنیم، نتایج ازیر انسان مینگرنه در روی زمین. امروز دیروز یک اشاره دادم که تقریبا در روی زمین فقط اگر مگر روس را، رشیا را، اسلحه‌ایش را یا هم اتم بمبایش اگر در روی دماغ شونه تقریبا 7 مرتبه 8 مرتبه زمین نابود میشه. आपस जोर को जमीन रहा आपस द वजूद पाया बाज द माकश न जमीन नाबूद मुशे ये कदर असला फकत द एक मुल्क चरा ये कदर असला जोर मुशे द एक मुल्क चरा ये कदर असलहा दर अमेरिका जोर मुशे द दिगा मुल्क हा जोर मुशे चरा चीज जरूरत दश्त इंसान के असले की दौड़ शुरू करना दर ये जमान आखिर जमान बेखातिर ची روس ما یک تحلیلم کدوم یک تجزیه تحلیلم کدوم یک انالایز تو پیش کدوم در منی یوتیوب ماست کی روس رشیا چرا برای یوکرین حمله کرد؟ چرا واقعا حمله کرد؟ امنیت خود از خاطر امنیت خود از خاطر ازی که نیتو درو میمد پیش قدمی مکد دی یوکرین باید میزایل ها نصب کنه تا ام خطه ای که بارڈر یا سرزمین روس در خطر شد مجبور شد حمله کرد. چرا نیتو درو پیش بوره در هر جای بوره؟ بحثهای بسیار عمیق و علمی متاسفانه آدم نمیتونه جگه بگه اگر بگی شاید همیش مخاو بوری. کاش جوانها میمد در کلاس ها آدم بحثهای علمی را علمی مطالبی آسان را که ما میخوایم در خدمت شما بگم اونجا بنابر امزو اساسی و ریشه‌ای و یک بیسیکلی که است اونجا بیان مکداد. لیکن متاسفانه میگن که اوضاع دیروز گفتم خرابه دیگه. اگر کم زر بحث سخت کنی مردم خواهم نمیگه وای دیونش مولا صاحب است. دمیده سولیکار یک دنازی دوستا درباره هالیوود که است فیلمایشی یک انالایز کو پیش کرد. بازو آجایا که پیش بال شیشته بوده دبال او گفت مولا گفتیم روز دیونش تقالی از فیلم کرد مثلا مو باید علی خالی بگی دو رکعت دیتر نماز شد دو رکعت دیتر ثواب داره خوب چیز ہے اینام دعا فلان در اطراف مو در اکناف مو ارگرد مو در سوسایتی در ملک مو در همسایه ممالک ها چی مشکلاتی هم جای مو متوجه نیست. مثلا ما یک مثال میزنم برای شما که خوب چیزا که باید شما آگاه باشین از مسائل سیاسی خو. مثلا در بلخاب که در افغانستان دمی پسین بسیار در شدت مردم را کشت مظلوم واقع شد مردم یک لقمه نان نداشتن. مولا مهدی بود نامش چی بود که امات قیام کرد از طالبان بود دیگه قیام کرد در خلاف طالبان قیام کرد. ما دنبال کردم سایت های از افغانستان را از برادران اهل وطن را که اینها در افغانستان سایت ها داره دیگه می سوشال میدیا یوتیوب است اینا چک میکردم تجزیه و تحلیل میکردم. یک نقطه مشترک پیدا نتونست ما بین از اینا که در این کرایسیس در این بحران مردم از ما توجه کنید. یک نقطه داشته باشه که بابا این آدم کیه؟ یک میگفتی خوبه یک میگفت خرابه یک میگفت که نه قیامش در حق مردم است یکش میگفت نه این جاسوسی طالبان. خب مو باید مو شما آگاه باشیم مثلا خلاصه این افعال سیاسی بیسار نمونو. نکته این میخوایم که در دنیا امن و امان نیه دیگه نه
در دنیا کشت خون زیاد است. در 2019 تقریبا 5 بیلیون دلار که است برای اسلحه خرج شده، سودا شده، خرید و فروخت شده. فقط اورم امریکا و فرانس و غیره چند ملکا دیگه ممالکا که سودا کرده اونا رو یک دلار پیلو. چرا ایتر مشرد رو زنی من؟ به خاطر ازی که پس پشت ام فلسفه کائنات را اینها مفادات ذاتی خو خیال کنه. مو باید برسی در مقابلش اسلام چی میگه؟ در مقابلش اسلام این میگه که باید خدا باید باشه، خدا را محوریت قرار بدی. اونا چی میگن؟ اونا میگه خدا کس کائنات را جوړ کړ، معنی دی گڑی ولی ہے. خدا کائنات را جوړ کړ، خدا صاحب رافت شیشت گڑی خود شکر خورده رہی درو. ممکن نه خدا کائنات را جوړ کړ معنی دی گڑی ولی دعالش نیشت، بلکہ کائنات درو د مسلسل درو تدبیر منا. الحمدللہ رب العالمین ممکن ہے در نماز. رب یعنی پرورش میں درو، مربی ہے، مربی از رب برشده دیگه. این اساسی نکته است زنی من کم توجه کن که ما در وقتی که میگم زندگی خدایی یا زندگی توحیدی که من معاشره باید اگر نماز عاشورا تکرار میشه، عاشورا دوباره تکرار میشه، تاریخ خود دوره و امام حسین ولی انسان ها شهید میشه، از بین موره، مردم تسلیم نمیشه. چرا؟ چون که خدا در وسط نیه. در اون زمانه میتر بود مردم در سیالداری گرفتار شده بود. اگر یک نفر باغ گرفت میخرید گفت چرا ما باغ نگرم؟ در زمان یزید گفت ما باغ میگرم. اون زمان کنیز و غلام بود. اگر یک نفر یک کنیز میخرید و دیگه میگفت که نه ما باید 2 کنیز ما داشته باشم، 4 دانه غلام ما داشته باشم. این مثل در این زمان نام شد چی میری؟ سیالداری. در اون زمانه می بود زنی من، در اون زمانه می بود مردم اینقدر در دنیا مبتلا شده بود، خدا را کسی کنار نشته بود که نواسه رسول خدا را در دردناکترین حالت به شهادت میرساندن. مردم تسلیم نمیشه، تسلیم نمیشه. عزیزان من این بسیار مهم است. باز دارم میگم اساتید امیر میگه، استادهای ما امیر میگه، تفسیر قرآن امیر میگه که معاشره باید معاشره خدایی شده. عزیزان من اگر معاشره خدایی نشد، دخترو مورا دختروی جوان ازمو من टिक टॉक माया चिकारा मुने, मने फेसबुक माया चिकारा मुने, मने इंस्टाग्राम माया चिकारा मुने, मने इंस्टाग्राम माया बाकायदा जोर मुने कि टॉप मॉडल खुदा की चीज हजारा गर्ल्स मिजन बच्चा बरेज मुरैन तो नादम ईरान چی بدترین اوزار که از خود نمایش میده دکترای آزرگو. چندنش که استرالیا رفته اونها که مادر خمایا نمایش نشو میده. جوان دکترور خیلی کوزانی من معاشره که معاشره خدایی نشد. وقتی که ما میگم زندگی خدایی نمانایشی که فقط زندگی خدایی الماموگم انشالله زندگی خدایی هم از جهت فردی توجه کنید لبا توجه کنید هم زندگی فردی هم زندگی اجتماعی باید خدایی شونه. دمانی टिक टॉक क्या बाजी शायद बाजी न फामा कि टिक टॉक चीए मनी टिक टॉक अगर पूरी तो कनी एक जनी पीर 60 साल जनी आजरा माया बदतरीन हालत खुद को कैसे निशो में अली बाजी ब्रेज में इतराज शायद कर कि मुल्ला साहब तू ही रस जा तो कदी अहिरम मुगदी को बाबा जवान हाय मोर इस्लामी दे कदस मोर जवान हा राबिता दर मोर सोसाइटी आकाम शी की तरफ चीए इस सूरत हाल است ये जिंदगी शैतानी ये जिंदगी नफ्सुल अम्माराई के पैदा मुशे अजुबात एक दुख्तर माया कैसे द अफगानिस्तान तो तामन खिलजी साहब कैसे उनजी मोरद मने जेल आराम पाकिजा शिष्टे मोरे चिका इस्लाही कमेटी जोर मुशे नाकाम चरा
چونکه پورا معاشره در اون او زندگی خدایی که باید میداشت خدا را که در وسط میورد یک ترسی از خدا میداشت او اجنیه. الله غیور، خدا غیور است، خدا غیرتمند است. وقتی که ما میگیم زندگی خدایی یعنی چی؟ یعنی صفات پروردگار علم تا حد استطاعت و قابلیت و ابیلیتی از خود کو ما باید من از خود پیدا کنم بگم خود ما هم باید غیور شدم. هم فردی باید انسان غیور شونه، غیرتمند شونه، هم من حیث اجتماع و سوسایتی باید غیور شونه، غیرتمند شونه. اگر معاشره خدایی شونه و غیرتمند معاشره باید خب دختر که است یک درم نیه عزیزانی من، هزار دخترو که است در اون نمایش مونه دلم داروت هم است دبروری خوی الا ماشاءالله دبروری خو ماشاءالله هیچ حد و مرزش نداره. چیکار میشه عزیزانی من؟ چیکار میشه؟ ما خود منی منبر که در میشتم بسیاری از اطلاعاتی که با سند با دلیل موجود است در من بیان نمیتونم، شرم محسوس میکنم. ای عزیز من، ای پدر گرامی، ای مادر گرامی، تو خبر است که وقتی موبایل دستی دختر میدی یا موبایل دستی جوان بچه خو میدی و خود تو دیگه کارهای خانه مشغول میشی، بابا مور کارهای گروه مشغول میشه، او د منی موبایل چی توخمونه؟ چی توخمونه؟ خاصه کی گنٹی است دیگه. هیچ کس ته همشي نیه. تازه مسائل کی پیش موره واویلا چیم سفیدی رو توخکو نمگه روی استیل چیم سفیدی رو توخکو رسوا مشه درو رسوا شده ما دفاع مونه از رسوایی خو دیفنس مونه خود خورم خوب کار کردم تو رو چی کار بعضیا منی سوشل میڈیا مایا ارچی مگه راست مگه دیگه مولا صاحب شما چی کار دارین تم بے پردگی مردم شما چی کار دارین بے ازی که اون منی سوشل میڈیا ما سرلوج ما شما چی کار دارین نه عزیزم این مربوط به ازی نیست که ما اگر نان نخوردم گوشت مردم ناجور شدم این مسئله غیرت اجتماعی این که تک افراد مسئول است ذمہدار است باید توجه کنه طرف شی باید آواز بلند کنه دامنگیری از خود از ما موشه دامنگیری خانه از ما موشه شما تو که ما بسیار یک سیمپل مثال میزم در مبارگاه سولکر ما یک زمان میزدم خوب توجه کی نزانی من به قول استاد علی که بعضی از نکات را باید کم کنسنتریت میخواه کم ذره توجه میخواه اگر توجه کنین مطلب میگیرین اگر خواهش شما مات باز مطلب گرفتار نمیتونین یک صلوات بلند ختم کنین که خواب بکنین انشاءالله خوب دو گوش کن ما شما سوال منم امی ملحدا و اتستا و اینا که مگه بیلو با تو چی کار آزاد مردم تا آزادی مردم کار داره ما مگم یار تو عجب گپ میزدی تا آزادی مردم تو اگر ما اور گپ نز از بریز ما انتقاد مونی تنقید مونی ابجیکشن میگری که یار تو دا آزادی زو چی کار داره ما هم ٹھیک ما ازی بات نمگم که تو چرا جاب نمونی ما نمگم که تو چرا ازی بات مونی چرا ما این سوشل میڈیا منی ٹک ٹوک چرا بی حیائی منی ما نمگم ما شما یک سوال منی دلمداروت ازی خارتار یا اول بگر یا خارتار دوم بگر تا من برگای پنجابیاره صد دنه دکانی شراب واشونه صد دنه دکانی شراب واشونه و صد دنه دکانی دیسکو واشونه دیشی زن و مرد ناچ باشه مو حق نداره که گپ بزنی دیگه دا آزادی از تعلق داره ما یک علمی یک نقضی جواب میخوایم بدیم ما هم ٹھیک ما در شما اگر ما بگم دکانا رو بند کن شما میگین یار مو برای آزادی از مو گپ زدین شما لیکن ما برای دوباره ٹھیک منم اعتراض منم ابجیکشن منم یار تو برای آزادی از من درو ٹھیک مسئله جو کنی مونږ چطور ما دختر از ما با حجاب است از علمدارو صد دکان کی درو دیسکو درو مورا این دیسکو ها یک ریکاوٹی کران است برای حجاب دختر از من
پس آزادی از برم تو سلمونی دو آزادی درو ٹکراو است. یک آزادی دکان شراب، یک آزادی که حجابی دختر از مرا شما برش اثر مون دیگه برای جوانای زمون تو کی لذا اینا بسیار پوچ است، اینا علمی بیس ندارن، اینها پایه و اساس ندارن. نزانی من مو نسبت به معاشره خو، نسبت به مردم خو، نسبت به جوانهای خو، نسبت به حجاب خواهرای خو، نسبت به غیرت اجتماعی مو مسئول هستیم، مو ذمہ دار هستیم. ما باید بگم، اگر نگفتم گیر خدا جوابگو هستم. ما مترسم نمیخوریم دیگه، باید بگم دیگه تا کی نگیم. اوضاع و احوال از بزرگا بودن پرسان که اونایی که قدیمی بودن که مو وقتی از بعضی اوقات از سینه را میشنوی، اگر یک محله گو بد حجاب به سر زن، اگر زن بوده یا بے سر بوده، خب بورا تمام کچ بایکاٹ میکرد ابتن یار از مله برشو، تو از مله برشو. غیرت بوده، غیرت عالی چیه؟ عال خود مشاور میج بگم غیرت معنی غیرت خبری نه، غیرت از غیر ورشده، یعنی یک نامحرم مابین خانه تو باید نیاد. این میگه غیر از غیر کی اجازت نیست دان خانه از میگو که واس باشه ایتر جان کی توخ کنه پچکی. غیرت انسان گوارا نمیده. غیرت یعنی غیر کا اندر داخل ہونا بغیر اجازت، بغیر اجازت خانه تو امدو غیر اجازت نیست. حال خود خانه ار کدام از مو یک غیر امده، یک نامحرم امده، در صورت موبایل، در صورت فیسبوک، در صورت تیک توک، در صورت اینستاگرام، در صورت یوتیوب، در صورت غیر شرعی سایت ها. تای کمبل که جوان بوره چیکار مونه هیچ معلوم نیه. هیچ چیک ان بیلنس نیه برای اولادها که درو منی سایت کی بوره، منی گوگل کی بوره سرچ کنه، یک لفظ غیر شرعی انکای کنه 10 میلیون 20 میلیون 30 میلیون کسته سایت مایا کسته سرچ مایا چی چیک ان بیلنس داره برای اولادهای، چی کنترل داره تو برای اولادهای خو. ازا ازانی من برادرانی من باید توجه کنیم، باید توجه کنیم. زندگی میشه زندگی چی؟ شیطان. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. دیروز در خدمت شما زانی من یک مختصر عرض کردم مطالب که دو پوینتس و دو چیز انسان را رشد میده طرف خدا مبره. دو پوینت بسیار ضروری. یک چی بود؟ عبادات. عبادات به معنای وسیع، لیکن عبادات از خود دو خطرناک چیز هم داشته اگر دیاد باشه. یک انسان در چیز مبتلا نه غرور، ما خو اول صف ساده یم. یک دیگه چیز در عجب، در ذهن خو در وجود دم زمینه همزی افکار خود خود یک کنان خیال مونه. دکانی سبزی والا مورا گفتم دیروز آلو مورا میخره، یگو سبزی میخره، یگو بورا میخره، یگو روغن میخره، درو 10 روپیه کس یا 50 روپیه میده درو شیره. ما خو نمازخوان هستم، در خود رو میگه اظهارم نمونه. ما خو نمازخوانم، مرک باید کس تا یکم ارزان بیده کارش تماما. عبادت یعنی از خود خطرناک مسئله داره. لذا در عبادتی که انسان در تواضع نبره، در خاضع بودن نبره، در خشوع و خضوع نبره، و عبادت نیست. انسان یکی از عباداتیه که در تشییع جنازه انسان شریک شونه. بسیار ضروریه. همیشه در زندگی انسان میگه گو کسی که فوت مونه، یعنی در زندگی خو انسان مرده ها که مردمان که ممره در زندگی خو 2-3 نفر آدم غسل میده، مستحبه. تا متوجه شونه خودی غسل دادن یک عبادت دیگه. تشییع جنازه رفتو عبادت است، مستحبه. لیکن شما تو که نزانی من مو چقدر که غافل میشیم که در قبرستان درو مبری جنازه درو مبری جنازه درو دفن میشه، 4-5 نفر از مولا به قبر شده درو غیبت میکنی. یکی از چیزهایی که زنی من برادرانی من که انسان را رشد کراونه او عبادت است، لیکن مواظب باید باشی.
نشنه که برای عبادت خود سبا روز ما توبه کنیم. دیگر نکته‌ای که امروز میخوایم بگم در خدمت شما، خوب توجه کنید زانی من که تاکه استپ بای استپ می داشت چند شو دیگه من ما بیت مطالب در شما مثال برسندم. سال دیگه معلوم نیست که ما زنده بم نمی ذخیره قبر قیامت از ما میشونه. دیگر نکته‌ای که میخوایم بگم امشب که انسان را ترقی مونه او بلا است، بلاها مشکلات است، مصائب ها هست. در عبادت دیروز ما در خدمت شما گفتم انسان در عبادت چیکار مونه که مو غرور ما نماز خواندم الحمدلله، باز ایتم نه ما نماز خواندم الحمدلله انت ترمای در جای ما ختمه رفته بودیم، ختمه صلوات بود یا زیارت اشرا بود. مور کوئی قدمه کم در زود رفتم یک چند نفر پیشم تشیشته بود. یک نفر دیگه هم کیسه داخل شد. ایتم نه یک نفر شیشته اونجی ببخشید ما دیگه آزرگی گپ میزدی نه گفت او بیچاره تا داخل شد. ایتن تسبیح تو کجا آیا چرا ذکر نمیگی در تو گیر تمام بیچاره اور بیزت ایتر خوشک مقدس افراد مسلمانی ماشیزمو بابا چی کار داری صبر خو بل بیش نه نفس کو بگرگ دفعه نفس کو بگرگ دفعه تو در دزو چنگاوی ریاکار و از خود راضی، خود پسند، خود غرض نمازی و دعاخوان. لذا در عبادات اگر استفاده نکرد انسان از عبادات تواضع منش پیدا نشد، تکبر مبتلا میشه و من مونه ما این کار کردم ما هر آدم رضانی من آگاه باشین در کارهای فلاحی کارهای خوب اگر گفت من دیگه کار رو ساموه دیگه او خدا حافظ زوید او یک روز نه یک روز بسیار خطرناک ضربه میزنه برای خودی کار دی. چرا بگی من بگی مو اینی کار کردی چی مشایزی کی بگی مو اینی کار کردی مو امسال نو جور کردی مو امسال یک جای ماتم منی مو امسال یک جای که جلوسی اشعار برمونی نه فقط انجمن یزمو نه فقط هیئت یزمو مومنی از من کس به ما بیرین خود خورا اگر به ما آوردین که سبا شو انشاءالله این مطلب رو مگم زیاد توضیح میدم او قوم و او ملت کس در من کرایسیس ها و من بحران ها سرفراز میشه. قوم و ملت که یک قوم اگر او منشی من نماد منیت ها آمد امی میشه که سرگردان و پریشان. در استرالیا وقتی مو رفته بودیم اونجا گفتم یک چند دفعه اونجا جنگ مجادله و اختلافات بود. هی او در اور کشمونه او طرف فرق کشمونه او دیگه نفر طرف جوان طرف ازو کشمونه و یک جور منه و یک جور نه قار محمد میخی گفتم بنده خدا از بد اتفاقی از اختلافات خدا استرالیا رسیدین دیگه خو از اینجا کجا مورین اگر شمور بر کرد از بد اتفاقی دمنی دینی کارها منی کار خدمت به قوم شما درو که سماین مگین من ما حق د سر از انسان که فقط بگه ما این کار کردم. لیکن در مقابل اگر انسان د بلاها مبتلا شونه انسان کس تدیات چون باشه زانی من فلسفه بلا را مگم فلسفه مصائب را مگم فلسفه مشکلات را میخوایم بگم انسان اگر د بلاها مبتلا شونه اتوماتیکلی نمگه من مگه خدایا مشکلات ما تو حل کن ناجور هستم ای خدا تو مشکل مرحل کن ای خدا قرضدار هستم تو مشکل مرحل کن. یعنی از عبادت که میگفت من آل درو چی مگه خدایا دیده انسان در مشکلات خدایا مردمان مگه او اجاقا التماسی دعا گیر خدا دعا کو هی درو مگه خدا پس او دو چیزی که یک عبادت انسان را بال مبره یک دیگه چیزی که انسان را زندگیش خدایی جور نو بلاها است زانی من بلاها دیگه البته دیگه شبه هم که بلا چرم آیا لیکن یکی از فلسفه های بلا مصائب امی است که انسان را خدا مگه ما تو را طرف از خود کو متوجه منم. سرزمین کربلا حادثه عاشورا پر از بلا بود پر از مصائب بود پر از گرفتاری ها بود پر از امتحان الهی بود. هر
کدام از این بزرگواران رفتن به طرف پروردگار عالم سفر کردن و اون نکته فراموش نکنین که زندگی خدایی یعنی اتصال به پروردگار عالم. یک کانتی باید در کانتی بندازی که در خدا کس برسه و او از طریق عبادات، لیکن یک دیگه شی از طریق مصائب بلاها. انسان در بلاها خدا را یاد مونه، لذا مواظب باشی. نزانی من یک وقت که اگر مصائب آمد توجه داشته باشی، خدا در اون میخواد طرف از خود بگیره. و یک دفعه قصه کرده بودم برای یک بندگان خدا که یک نفر آمد گید رسول خدا گفت یا رسول الله ای نبی خدا، ما بسیار بسیار موفق آدم هستم، ما بسیار لکی آدم هستم، ما بسیار خوش قسمت آدم هستم. گفت چطور رسول خدا؟ گفت این که هر کاری را که ما دست میندازم کاروبار یک نمیشه، دو گونه میشه، سه گونه میشه، چهار گونه میشه. رسول خدا حیران شد. گفت دیگه هم بگی. گفت حتی خدا هماری قدر خوش داره که خروی از من یک بال درخت مرافت از اونجی تخم داد. تخم کسی برای برگه ها پرید، تک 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 تا پرید در زمین میده نشد. رسول خدا گفت الله اکبر، زود شو از گیرزی بال چونی برای یک مصائب نمده. خدا اصلا این طور خوشش نداره. مواظب باشین. یک روز خیال نکن که برای ازمو او ما کاروبار مونم، کاروبار ما درو دو گونه فایده مونم، سه گونه فایده مونم. بعضی هم بگن او بابا جاها مو مسلمان مو شیعه دایجی مصیبت ها مشکلات یورپ کی کافر است، دانس است و اونجی ناچ است، میگنی بارش هم اونجی است، مردمش هم آرامش داره، پیسه هم داره، بسیار خوب زندگی داره. این چی دور میشه؟ عزیزم برادرم، خدا میخواد اونها را در خود چی مشغول کنه، یک قدر در پیسه دنیا مشغول کنه که اصلا طرف خدا توجه نکنه. مو شما که اگر مصیبت مایه بریم و یک ناجوری مایه معنیش چیه؟ همون از خدا میخواد یک طرف عظمت بیا. رسول گرامی اسلام مایه مگه کسی که مریض مشنه سه چیز چیر ملاو میشه. سه چیز. یکی که خدا میخواد در مریضی بگه ما میخوایم دیگه خود تور بیدم، توجهی از طور طرف از خود کنیم. یعنی تو در مریضی تکنی خدایا خدایا خدایا. یک. دو مستجاب کا دعا کا مستجاب، دعا اس طور کے استعمال مستجاب منم. امزو خاطر مگه دعای مریض که دعای الملائکه. مگه گیری عیادت مریض کی رفتی مریض رو بگی بریم دعا کو. اما گینا آدم که مگه واقعا نمیترست روایت هم است. گیری مریض کی رفتی بگی دعا کو بریم، دعایش قبول میشه. مریض دعایش که دعای مثل ملائکه ولی است. و آخر چیه؟ بخشیده. یک شب انسان تب کنه، یک شب انسان ناجور شونه، یک شب انسان که در درد مبتلا شونه، جسمش درد کنه، گناهش بخشیده میشه. چقدر خدا بهانه میخواد؟ بلا. البته باید استفاده کنیم، توجه داشته باشیم. یک نفر بود، آخر زمان بود، آخر وقت هایش بود، یک تقریبا 25 سال پیش در سئول اسپیتال مرافتی پرسان چی جگر کانسر کیسه جگرش کانسر شده بود، کورش آماس کرده بود. 25 سال پیش ما دیاد میاد رافتی، چند روز بعدم فوت کرد. آخری لمحات ریشه دارایش در خوشی فکر دماغش خوش ختم شده بود، نمیفهمید. برای ازی که ساعت تیر شونه هم اوقیتا خوزی مایکای ریزه نبود دیگه، کتا کس مایک زده بود، چه بی ریزه مورده بود، مو گانا گوش کن. چه بسده هم اوقیتا خو واقع میل هم چی بود، چه بای ریزه کسی جا اور زده بود، اور کلار ده گوشای زو او بنده خدا آخری چه مسته ده گوشای زو تلاوت بیسن. تو گوشای زو زده چی؟ گانا که ساعت از تیر شده. البته ساعت از بیچاره رو تیر میکرد خاطر که یاری زیاد مور تنگ نکنه، بیل دمزی حال خود تلاش نکنه، مور دمصد نگه که ببر دا فایلیک ببر یا ببخشی دشویی ببر یا گوجه دیگه. لذا زانی من بلا کی مایا
برای انسان و امیر مگه توجه کن که خدای مدد از مرا تو کو خدایا مگه از لفظ ما به خدا تبدیل میشه. خدایا گرفتار هستم، خدایا حاجت مرا بدی، خدایا مرا شفا بدی. پس مهمترین چیز که در منی بلاها انسان گرفتار میشه منیت موره. من بودن که موره. امام ششم از میگه واقعا انسان را اگر خدا در سه چیز مبتلا نکنه انسان در مقابل خدا کس قرار میگیره. انسان در مقابل خدا قرار میگیره. یک فقر، بعض اوقات گرسنگی به انسان مایه، پیسه نداره انسان شکسته میشه. دو مریضی، سه کس موت. اگر این سه چیز نباشه نه انسان در برای روبروی خدا مساعده میشه. و واقعا همیدارم شده در منی سوشال میدیا، منی فیسبوک، یکی از گروپ ها ما چندین بار گفتم هزارا فری تینکرز است جوان های مو زمان اونا به وقت هوشیار بودن. یک ملا رم اید میکردن، گروپ شکست سیکرت بود، یعنی مخفی گروپ جور کرده بودن به نام هزارا فری تینکرز بود. فری تینکرز یعنی همو اتیستا، همو ملحدا. جوان ها را شکار میکردن، منی زو گروپ کس میوردن، از او بعد اونها را مختلف روایات ضعیف را بر اونجی پرتو میکرد، اشکالات پرتو میکرد، مختلف ازاداری را توهین میکرد. بسیار در خوب انداز 30-40 نفر بودن و ما که رفتم تحقیق کردم اکثرش کجا بود؟ یورپ. فقیر نیه دیگه، نه فقر. انسان اگر فقر نباشه، اگر انسان کورشی سیر شونه، بس در مقابل خدا هم کس نمایه. من نمیزی از رگو از جوان ها در یورپ رفته بودن، در انگلند بودن، در اتریش بود و استرالیا، یک چند شمال دنمارک، در امریکا است. ذهنای جوان ها را خراب کنه. چرا؟ چون سیر شد از زنی من. امام صادق علیه السلام چی میگه؟ اگر این سه چیز فقر و مریضی و اگر موت نباشه مردم مایا در روبروی خدا ایستاده میشه. لذا بلا گرامات مصائب گرامات از زنی من برادرانی من توجه داشته باشی که خدا در تو کم خوش داره. البته میمانش اینیه که ما خدا نخواسته خود در ناجوری مبتلا کنیم یا خود در گرسنگی مبتلا کنیم، از بعد بگیم ما کار نمونم. او ملا صاحب امشو گفت فقر که است خوب چیزه، بیا کار نکنیم. بچه برد نوکری، مادر مگه نوکری برد نشنیدی شو که است ملا صاحب و مولا و مادر زمرد چند دانه دوام بیزنه و لعنتم کنه بد دعا میده امشو بچه از مرد دیو نکدید. نه، یک وقتی برای انسان مایا، یک وقتی برای انسان یک مریضی مایا، یک وقتی برای انسان یک مشکل مایا، دست پیچه نشو، حواس باخته نشو، متوجه باش که خدا در تو را امتحان مونه، خدا تو را خوش داره ظالمان. بسیار این نکته باید طرف توجه کنیم. از بعد نمونی که خدای ما چرا که تو فقط گرفته ما برای ما خالی مشکل مینی. فرق دومی عبادت که انسان در منیت مبتلا نکد بلاها ایه که عبادت انسان را اگر رشد کراومونه لیکن در غرور مبتلا میشه. انسان اگر استفاده نکد بلاها انسان در سدرة المنتهى مبره، در قاب قوسین او ادنا مبره. ایرمانه گفتم، ایر علماء گفته. یکی از بندگان خدا بود حاج اسماعیل آقای دولابی. بسیار یک با معرفت انسان بود، بسیار یک مومن انسان بود. میگه خدا که سه چیز انسان را میده بنده خود که خوش داره. یک انسان را میده، یک میده تار، در فارسی میگه تار، موم تار میگی، لیکن اونا تار صدا را میگه، نوها که میخواند صدای دیگه. یک وقت انسان را میده تور خدا، مناسبت ها هست، یعنی امی مجالس ها هست. سیمنش کی مطلبی از ما موردی نظر از نه، یک است تیر. خدا تیر میده. تیر یعنی بلا. شما ببینید قرآن واقعا توجه کردین، میگه مصائب، لفظ مصیبت هم ده. لفظ چی هم ده؟ مصیبت. میگه فلان نفر یا فلان فیملی ده مصیبت مبتلا شده. بابا چطور مصیبت؟ مگه مصیبت معنیش اینه، توجه کن.
که تیر که تو میزنی اما کمان که میگرکس مگه نشانیش خطا نموره امو وقت که تیر د نشانه میلگه اور مگه اصابت کرده فارسی مگه یعنی لگید خداوند بنده خور که خوش داره تیر میدشیره یعنی مگه تر ما مبتلا کدم ده مصیبت یعنی تر ما ده مشکلات مبتلا کدم ده مشکلات تر ما مبتلا کدم این طرح میگه که ده شو تو تیر بیزن ده جای خونه لگه ده نشانی خونه لگه نه زانی من بلکه تیر کسی در روز روشنی ده جای ادم زو نشانی خود مخره خدا میخواه که تو ده مصیبت بعض اوقات مبتلا کنه مگه ما تو را حتما ده مصیبت تو مبتلا منم اینا رو ما به خاطر ازی مگم زانی من که یک دختر انسان مینگرنه ده بروری ما ویدیو جور کردم ده خودکشی کرد یک جوان دیدی که از خانه مشکلات منش آمد دید خودکشی کرد اینا که ما دارم میگم زندگی خدایی که انسان از بلاها استفاده کنه یک جوان د خودکشی که است مبتلا نمیشه گرفتار نمیشه که یک قطر د خانه جنگ و جدل شد بابیش شرلیف نداد یا بابیش پیسه نداد یا فلان جوان مورد فلان دختری که کچی لب منه خوش درشه علی وشیر توجه نمیده گابور که است 15 بیزن رسیل بیزن د پنکا خود بکش یا کدی پیشتر خودکشی کو همین خواهیم که عزیزم جوانی عزیز اگر مشکلات باید کافای تو باید سستی نکنن همیتر ازانی من این فردی که شمار گفتم همیتر من اجتماع همیتر است در سوسایتی همیتر است برای یک قوم یک دفعه یک مشکلات مایا علتای شیلکو فعلا برای قوم که است یک کرایسیس مایا بحران مایا امام حسین علیه السلام بحران بریشی امات کرایسیس امات کرایسیس یزید بریشی مشکلات کستا هجوم اور در سرزمین کربلا متوجه شد در مدینه که یزید بر سر خلافت کی شد بر سر اقتدار شد یک کلانترین کرایسیس برای امتی جد چی کستا امده باید ما این کرایسیس چیکار کنم باید حل کنم باید این کرایسیس را این بحران را باید ما به یک اپورتونیتی بسیار خوب باید ما تبدیل کنم به یک فرصت بسیار خوب ما باید تبدیل کنم و به فرصت خوب تبدیل کرد که تا قیامت را مردم مگه حسین اگر در امام حسین علیه السلام امات او میشه بهشتی او میشه زندگی خدایی من اجتماع بعض اوقات مشکلات کرایسیس آمایا کرایسیس سیاسی کرایسیس مایا یک فقر کیسا کرایسیس مایا اونجی کی سباشم انشاءالله مگم در تفسیر اصبروا ورابطوا اصبروا والصابروا ورابطوا انشاءالله یہ حدیث ای آیه سباشو توضیح میدم در من یک اجتماع کی کرایسیس آمد بعض یا کیسا مگا یا مو قوم کیسا پیش نموری مو قوم مو ملت کیسا پیش نموری مو رک کیسا کرایسیس ازار نبا کیسا گرفته بس چیکار میشه رای فرار از یک ملک تا دیگر ملک از اون ملک تا دیگر ملک از اون ملک تا دیگر ملک از کرایسیس بس بحران ها در پرچوچی بسیار خوب که تبدیل کنه ورم استفاده نمونه بس اونجی موره یک دیگر بحران بری از خود خو از بد اتفاقیا و از اختلافات اندرونی خو ایجاد کنه اونجی یک دیگر کرایسیس ایجاد کنه یک بحران دیگر ایجاد کنه یک مشکلات دیگر کیسه ایجاد کنه بابا خدا میخواه که تو وقتی که برای تو مشکل اجتماعی هم ده مشکل یک قومی هم ده تو استفاده کو قوم پیش ببر دایمنت د پرت یا د گوجای دیگه که د پرت که د استرالیا مور رفته دی یک جای مور گفت که کلان گاڑیاں رکھستا اور دا گفت می گاڑیاں چیز ٹرکاں گفت آقا اینها مور دایمنت برمونه طلا برمونه بسیار زحمت گفت میکشه دایمنت و طلا و سونا واقعا قیمتی چیز دیگه نه چطور برمشه د آسانی برمشه نه باید مین بزنی باید دماکه کنی باید زحمت میکشه باید شب روز باید بوره تا کستا دایمنت د دست بیره یا طلا کستا د دست بیره یا سونا د دست بیره خوب چیز و کلا قیمتی چیز اگر میخوای به دست بیری از تنبلی از سستی از جای به جای خوشیشتو به دست نمایه زنی من چی در زندگی فردی بگیری چی در زندگی اجتماعی بگیری چی در زندگی من حیث یک قوم کسته بگیری در دست نمایه باید زحمت کشید یک جوان اگر میخوای سیاست کنه باید شب روز باید بور کتاب ها رو باید بخونه
یک جوان اگر میخواهد دیپتی کمیشنر اگر جور شده خب باید زحمت باید بکشه. اگر یک جوان میخواهد در آرمی بره باید او پاسینگ آؤٹ که میخواهد شونه باید 2 سال کسته او زحمت بکشه، هم از لحاظ جسمی هم از لحاظ فکری، تب جا که او کپتن میشه، تب جا که او میجر جور میشه. از لحاظ فردی اگر میخواد یک دکتر خب باید بیولوژی رو باید خوب بخونه تا بره دکتر شونه دیگه. اگر میخواد خوب تجارت تاجری بسیار خوب جور شونه باید خود بندازه به تجارت بندازه که دمنه آشی مارکت یک زمان یک بچه دیده بود آدم ما دیده بودم جراب سودا میکرد، یک زمان دیدی که صاحبی 2 دکان شده بود خب بعد جراب شروع کرد دیگه، زحمت کشید. دمنه قوم میترسته، یک قوم میتره برایش این کرایسیس ها مایه. کرایسیس اگر نیا و قوم کسی پیشرفت نمونه رشد نمونه. لذا زنی من باید مواظب باید باشیم، باید توجه کنیم که اگر گفت بلا آمد جوانی عزیز یا اونایی که مورد رو آنلاین گوش مونن ما شما را میرم بگم دست در خودکشی نزن. چرا ناامید میشی؟ مشکلم ده حل میشه. باید دوباره زحمت بکشی. ده کاروبار تو فیل شد دوباره بالچو مرچه شما دیدید دیگه نه؟ مرچه دادم که نان میگیره از خود کلانم نان میگیره بعض اوقات بریزی پایه بال میشه 20 بار 30 بار 40 بار که بار موره تام و پرمنده نمیشه آخری د منزل خو میرسه دیگه. آخری د منزل خو میرسه. همت کنه انسان. خدا میخواه که شما وقتی که در مشکل گرفتار میشین یا شما رو بهش میگوید مشکل میره هم از لحاظ معنوی برسیم به پروردگار عالم، برسیم به کمال. هم میخواه که شما در دنیای او هم یک ترقی کنی. نزانی من معنی دی که دایمنت در اسم میخواه بایدی مفته نمایه گو چیز. این خیال مراحت باشه مفتکی گو چیز نمایه. از کرایسیس باید انسان استفاده کنه. لذا امیدوارم این 2 نقطه‌ای که یک عبادات ما باید طرف عبادات توجه بدیم، به طرف نماز باید توجه بدیم، به طرف مناجات باید توجه بدیم، به طرف مفاتیح الجنان باید توجه بدیم، به طرف شب‌های قدر باید توجه بدیم. لیکن از اینها باید استفاده کنیم که من خاضع تواضع پیدا شده. وقتی که ما نماز خواندم، وقتی که ما از نماز جماعت کی بور شدم دیگه زباد رفتم خانه بس ما زن خور کسته باید مورد تحقیر قرار ندم، مسخره نکنم، اولاد خور باید دو نزنم. ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنکر دیگه. صلات یعنی انسان را از فحشا از منکرات کسته دور مبره. نمازو کسانی میخوانه که خاشع باشه، خاشع یعنی بسیار تواضع داشته باشه زنی من تواضع. لیکن ساتھ چه اگر عبادات را استفاده نکردی در غرور و عجب انسان را مبتلا مونه. دویمه چیزی که انسان را زندگی خدایی مونه او بلاها هست، او مصائب ها هست، مشکلات هست. امروز گوش میکردم از استاد عزیز خود درس شده گفتم برای شما بگم کوشش که نزانی من مصائب کی پیدا میشه یک قطره و شما گفتم عشق کست جاری شد، عشق جاری کنید یک قطره ولو یک قطره عشق باشه. استاد می گفت که عشقی بر امام حسین، گریه بر امام حسین علت ازی است که انسان بخشیده میشه، انسان آمرزیده میشه، معاف میشه، انسان گناهش پاک میشه. البته حقوق الله حق خدا بخشیده میشه. تمام گناه توسط گریه با عبدالله علیه السلام معاف میشن. گناهایی که مربوط به حق الله باشه، حق العباد نه، حق انسان ها نه. حق انسان باید بور ادا کنی. از کس اگر غیبت کنی بور معافی بکنی، حقش اگر خورده بور حقش بدی، پیسهش اگر خورده پیسهش باید بدی. او دجای لذا عشق بر امام حسین علیه السلام بسیار عظیم است. امام رضا علیه السلام که اگر میخوای گناهای خود کست بخشش کراو کنی بر عبدالله علیه السلام ولو بر یک پری پاشا هم کست او دیده کست مابین بری رخسار خوبی بخشیده میشی. لذا مواظب باشین زانی من وقتی که مصائب باشه. حتی اماما خبر بوده خدا قربان ازی بزرگواراشون بعضی گریش نمایه نه،
वो चूँकि बाज़ औक़ात नान इंसान ज़्यादा मुखरा क़ब्ल अज़ मजलिस इंसान मुझे कम नान मुखरा खौरसियर अगर हमारी आई खो इंसान खाउश माया दुई भी गई कि गिरियश न माया कम बुखर बावजू बिया बा फिक्र बिया बा तवज्जो बिया बे मजलिस अब अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम तवज्जो दश्ता बाश नश्र के किनार तो कैसा इमाम शिश्ता बाश तवज्जो दश्ता बाशी लिजा जानिमन गिरिया किस्ता बायत गिरिया किस्ता बसियार ज़रूरी है बाज़िया माया मनी सोशल मीडिया इतम मुल्लाहा मर्दों में गिरिया किस्ता कराओ मन खाली गिरिया भी दे ज़ख्मा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम न जानिमन ज़ख्मी इमाम हुसैन की मुगी वो फ़लसफ़े शब्द रोमुगी गिरियर अगर मुगी फ़लसफ़े गिरियर मुगी फ़लसफ़े गिरियर जाय खू लेकिन एक आतिफ़ी इर्तिबात कद इमाम को बरकरार कर दो द जाय खू इंसान औलाद के अगर फोत करना को इंसान गिरिया मु एक इर्तिबात आतिफ़ी कद इमाम खुद दरे कद विलायत के सदरे कद वली खुदा दरे बस जानिमन बाई शाबाई दर खिदमत अब अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम खुदाया मु गुनाहगार अस्ते खताकार मासियतकार अस्ते हाफिज मुगमियान आशिक व माशूक हीच आई नीस्त तो खुद हिजाब खुद हाफिज अजमियान बरखिस बैन आशिक खुदा व इंसान हीच रिकावट नहीं इस्तेजानिमन तो खुद तो आई हिजाब खुद हिजाब खुदी नफ्स हमारे तो हिजाब रिकावट न मेरा खुदा बेस खुदाया माँ कोशिश मनु कि गुनाह न करूँ लेकिन द जहालत गुनाह दया चुम्बा जानिमन इंसान की गुनाह मुना इंसान अमुल आज़ा अज़ विलायत अहल बैत बुरमुश अमुल आज़ा की तरफ गुनाह मुनी गलत साइड तोक मुनी तरफ नामूस मर्दुम तरफ तोक मुनी गैबत दरो मुनी हक़ मर्दुम दरो मुखरी याद तो बाशा अज़ विलायत अली अलैहिस्सलाम बुर्श अज़ विलायत इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम बुर्श अलबत्ता मानवी जिस्मी लिहाज मुबाज़म शिया थे लेकिन दरो गुनाह की मुनी अज़ विलायत अली अलैहिस्सलाम बुर्श लिजा वक्त की गिरिया मुनी पर अब अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम दोबारा वो द विलायत अली हुसैन दरो माई विलायत इमाम ज़मान दरो माई कदर गिरिया खुद बसर दर अमलाजा की तरफ गुनाह मुनी अज़ विलायत बुर्श दे लेकिन गिरिया की मुनी पे अब अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम दोबारा किस्ता माई सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह हुसैन सल्लल्लाहु अलैका यब्ना रसूलिल्लाह अस्सलामु अलल हुसैन वाला अली इब्न अल हुसैन वाला औलाद अल हुसैन बस ये लखी यानी लखी सही अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलाद अल हुसैन वाला अस्हाबिल हुसैन एक दफ़े दिया कदस्मा कर बुकिन दिलहा न रही अस्सलामु अला हुसैन वाला अली
علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. دور استیم عزیزان امزیج بیا سرزمین کربلا را یک سلام کنیم آقا را. السلام علیک یا ابا عبدالله. بلند بخواه. السلام علیک یا ابا عبدالله. ای خدا ای مولای من گناهگار مولا خطاکار مولا با این دسته ها با این زبان چی گناه کی نکردم خدا. مولا میخوایم امشب تو توفیق بدی مانند حضرت حور علیه السلام به طرف امام حسین. حور واقعا حور شد. ای خدا روز عاشور وقتی دید که کارزار جای رسیده که اون عبیدالله ابن زیاد عمر سایاد دیگه فیصله کرده که فرزند علی مرتضی را به شهادت برسنده. الله کاش ای خدا معرفت حور من ازمم بود مولا صحیح مانا توبه مکد و امشب تو توفیق بده مولا. حور مای عزیزان من با دسته های بسته با ندامت و شرمندگی مولا آمدم شرمنده هستم آورم بریز تو بند کدم مولا. رای توبه باز است یا نه ای خاندان کریم عزیزان ای خاندان بخشنده عزیزان ازاداران جوانی عزیز اگر گناه کردیم پاییم شب به طرف اهل بیت. بیا حور بیا چرا تو رو نمو بخش حور را که استمو بخش شروع مشه جنگم شروع مشه. حور مایا شنیدین زنی منی معجزه مصائب کربلا که انسان بار بار میشنوه بازم انسان کسته دلش میخواه فریاد بزنه یا حسین یا حسین. یا حسین کیا هر سال در دیوانه هایش زیاد شده رهیه در سراسر جهان. مولا آور بریز تو بند کدم میخوایم اولین نفرم باشم به سر زمین کربلا که شهید شنم لیکن میخوایم از ما قدم پیش جوان خورایی کنم بر راه استو. جوان خورایی مونه جوان چه مور جنگ مونه آواز میده پدر خو گرامی خو که آخرین سلامی از من آخرین سلامی از من بیا پدر گرامی. حور درو میخواه بور عزیزان متوجه مشین که ما درو چی مگم نه. حور میخواه به طرف مقتل بور تاب بره بالین فرزند و جوان خو امام حسین علیه السلام میفرماید حور تو پیر مرد هستی جوان لاش بسیار خطرناک است مصیبت چی بسیار بسیار عظیمه. الله الله وقتی علی اکبر شهید شد آواز مدریک منی السلام پدر گرامی خدا حافظ آخر سلام
امام حسین علیه السلام مانند وقاب خدمت علی اکبر میرزا الله الله حضرت زینب سلام الله علیها از خیمه نگاهمونه مگر جوانان بنی هاشم باید که روح برادرم پرواز منا جوان لاش علی اکبر خلقا و خلقا شبیه رسول خدا الله الله یا الله توبه اور عنایت کو مولا امشب مولاي يا مولا أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور برای تمام حل مشکلات التماس دعا کده مادرها خواهرها جوانها شفای مریضان آمرزش گذشتگان برادران که پیشنه سال بودن سال نیست اونایی که اولاد ندارن اولاد نرین صالحه بیدن اونها 5 مرتبه آیه مجیر با هم صلوات بسم الله الرحمن الرحیم بلند بخوان أما مضطر إذا دعا أما يجيب مضطر إذا أما يجيب مضطر إذا دعا 10 مرتبه صمیم قلب با دل شکسته با اشک جریان جاری شده یا الله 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 خدایا تو را قسم به ابا عبدالله علیه السلام این قلیل عبادت و عزاداری و گریه از ما از عزیزان جوانها خواهران مادرها از اوانی مجلس از انجمن هیئت قبول بفرما پروردگارا گناهان ما گناهان والدین ما را ببخش و بیامرز پروردگارا بحق محمد و آل محمد ملتمسین دعا مایک التماس دعا کردن مخصوصا برادران پدرها مادرها خواهرها که در مجلس شرکت منن همیشه خدایا حاجات اینها را برآورده خیر بفرما پروردگارا بحق محمد و آل محمد مشکلات جمله مؤمنین و مؤمنات مشکلات جمع را حل بفرما شهدای عزیز از درجاتش عالی تر بفرما به شهدای کربلا محشور بفرما قرض مقروضین از خزانه غیبیت ادا بفرما مریضان اسلام مریضای مد نظر خواهر که التماس دعا کده برای مریض کن در این مجلس از ما اگر کدام مریض است یا مریض درا به حق امام سجاد علیه السلام شفا عنایت بفرما برادر عزیز کربلای کاظم علی که کینسر است خدایا شفا عنایت بفرما پروردگارا به حق محمد و آل محمد مسافرین اسلام جوانها که در اندونیشیا دیگر جا گرفتار هستند به زودی زود به منزل و مقصودشان برسان شیعان افغانستان مومنین و مومنات بالخواب دیگر جاها که اسیر هستند زیر ظلم هستند خدایا آنها را زیر ظلم نجات بفرما مشکلاتشان را حل بفرما ناموزشان را حفاظت بفرما پروردگارا به حق محمد و آل محمد
जवानहाय मुरब्बियलकारहाय अली अकबर अलैहिस्सलाम करार बदे आहरहा हिजाब शान का हिजाब ज़ैनबी खुदाया करार बदे खुदाया इत्तिहाद इत्तिफाक बैन कौम ज़ियाद भी फरमा परवरदिगारा बिहक़ मोहम्मद वाल मोहम्मद गुज़श्तगान अमवातिन हक़ीर इंजान खुदाया अज़ अव्वल ता क़यामत उन्हां की दुनिया मोरया रफ्तन ग़रीक़ रहमत करार बदे परवरदिगारा बिहक़ उम्मे रुबाब बिहक़ बाबुल हवाइज अली असगर नाई की औलाद नतरन खानिश की औलाद निस्तन औलाद नुक़्र खाना से खुदाया औलाद नरीन सालिया इनायत भी फरमा इज़्दिवा मुश्किलात इज़्दिवा जवान हारा हल भी फरमा बराए तमाम अमवात गुज़श्तगान शुहदा रहिमल्लाहुम्मा इक़राउल फ़ातिहा मअल इख़लास वस्सलावात। तवज्जो ज़ियारत अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलामु अलैका या अमीरुल मुमिनीन व सय्यिदुल मुरसलीन अस्सलामु अलैका या फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैका या अली इब्न मूसा रिज़ा काज़िमुल क़द्र वल क़ज़ा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैका या साहिबुल अस्रि वज़्ज़मान अस्सलामु अलैका या खलीफतुर रहमान अस्सलामु अलैका या शरीकल कुरआन अस्सलामु अलैका या इमामुल इंसी वल जान अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मुहम्मद व आलि बैत मुहम्मद बुलंद सलावत।